بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. درس 25 دوستای عزیز، ما و شما در توحید در عبادات قلبی هستیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. باز هم حمد نفرستیم به الله سبحانه و تعالی و شکر میکنیم به بارگاه الله که برای ما فرصت عمر داد و توفیق هدایت نصیب کرد که درسی از درس‌های توحید بشینیم و عبادات توحیدی و اعتقادات توحیدی را یاد بگیریم و مطابق از او زندگی بکنیم. دوستای عزیز، درس امروز ما و شما درس 35 در عقیده در روشنایی قرآن و سنت. موضوع درس امروز توحید در عبادات قلبی هست. ما و شما قبلا خواندیم که توحید 6 قسم است. اول توحید در عبادات خواندیم و باز گفتیم توحید در عبادات 6 قسم است. اول توحید در عبادات فکری بود، دوم توحید در عبادات تشریعی بود که در درس قبلی ما و شما خواندیم و امروز درس ما و شما در توحید در عبادات قلبی هست. بسم الله الرحمن الرحیم. عبادت های قلبی عبادت های را میگن که مربوط به قلب انسان میشه. الله متعال میگه یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. یعنی در روز قیامت میگه فایده نمیرسانه مال و اولادها مگر کسی که بیایه با قلب سالم. رسول الله صلی الله علیه و سلم هم درباره قلب گفته که الا و ان فی الجسد مضغه. میگه در وجود انسان یک پارچه گوشت است. اذا صلحت صلح الجسد كله. اگر امی پارچه که عبارت از قلب است این اصلاح شد، تمام اعضای بدن اصلاح میشه. و اذا فسدت، و اگر فاسد شد، فسد الجسد كله. تمام جسد انسان فاسد میشه. الله میگه آگاه باشین و هی القلب. همین مضغه که هستی چی است؟ همین پارچه خون یه چی از قلب است یا پارچه از گوشت. دوستا، عبدالله ابن عباس محمد ابن سیرین در مورد قلب سلیم میگه که قلب است که بداند که الله سبحانه و تعالی حق است، قیامت آمده نیست و در او شک نیست و به این یقین داشته باشه که مردگان را از قبرشان در روز قیامت دوباره بعث یا مبعوث میکنه یا زنده میکنه. این تعریف میکنه تعریف قلب سلیمه. عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما میگه که قلب سلیم قلبی که شهادت بدهد الله اله الا الله. مجاهد و حسن بصری و دیگه مفسرین تابعین میگن قلب سلیم قلب است که از شرک خالی باشه. و سعید ابن مسیب رحمه الله میگه قلب سلیم قلب صحیح است، زیرا قلب منافق مریض است. و ابو عثمان نیسابوری میگه قلبی که خالی از بدعت باشه. یعنی چند قسم تعریف کرده: قلبی که از شرک خالی باشه، قلبی که از بدعت خالی باشه و قلبی که ایمان داشته باشه با آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسوله و الیوم الاخر و القدر خیره و شری من الله تعالی. و قلبی که شهادت بده که الله اله الا الله و ان محمد رسول الله. و علامه ابن کثیر رحمه الله میگه که قلب سلیم قلبی که از کثافت و شرک سالم باشه. عبادت های قلبی دوستای عزیز، عبادت های قلبی
عبادت‌های قلبی دو قسم است. قسم اول قول قلب هست که ایره عقیده قلبی هم میگن. قول قلب یا عقیده قلبی. ایره چه قسم تعریف میکنن؟ میگن اعتقاد انه لا رب الا الله. قول قلب یا عقیده قلبی ای هست که اعتقاد داشته باشی که نیست رب پروردگار الا الله بغیر از الله سبحانه و تعالی و انه لا احد یستحق ان یعبد سواه. و عقیده داشته باشی که هیچ کسی مستحق نیست که عبادت شود بغیر از الله. اول قول قلب یا عقیده قلبی است که اعتقاد داشته باشی که لا رب الا الله، رب نیست بغیر از الله. و رب ما و شما میفهمیم که رب او ذات را میگه که خلق کننده هست، روزی دهنده هست، شفا دهنده هست، تعیین کننده احکام است، زنده میکنه، میمیراند، حفظ میکنه، تمام افعالی که مربوط از او. پس اینجا اعتقاد انه لا رب الا الله، عقیده به ای که لا رب نیست پروردگار بغیر از الله. و انه و عقیده داشته باشی و انه و عقیده داشته باشی که لا احد یستحق ان یعبد، عقیده داشته باشی که هیچ کس مستحق از این نیست که عبادت شود سواه بغیر از الله سبحانه و تعالی. والایمان بجمیع اسمائه و صفاته، و ایمان به تمامی اسما و صفاتش. والایمان بملائکته، ایمان به ملائکه الله و کتبه و به کتابای الله و رسولی به رسولای الله و بالیوم الاخر، و ایمان به روز آخرت و بالقدر خیره و شره و به ای که اندازه خیر و شر از جانب الله هست و غیر ذلك و دیگر امور ایمانی. ایره قول قلب یا عقیده قلبی میگن. قسم دوم را عمل قلب میگن. یکی قول قلب شد، دیگه چی هست؟ عمل قلب هست. عمل قلب چی هست؟ عمل قلب که از جمله عمل قلب اعمال هست که او را قلب انجام میده. مثل چی است؟ مثل محبت الله، رجا، خوف، توکل. اینیا کلش انجام دادن اوامر و اجتناب از نواهی. این کل امور مربوط به چی میشه؟ کارهایی که قلب میکنه. ابن تیمیه رحمه الله میگه و اما الایمان فاصله تصدیق و اقرار و معرفه. میگه ایمان که از اصلش تصدیق و اقرار و معرفت است که تو تصدیق بکنی، اقرار بکنی و معرفت قلبی داشته باشی. فهو من باب قول القلب، میگی از شامل قول قلب میشه المتضمن عمل القلب والاصل فيه التصديق والعمل تابع له. که میگه اصل ای تصدیق است و عمل تابع ازی است. علامه ابن عز حنفی رحمه الله میگه که ان القول قسمان. میگه سخن گفتن قول دو قسم است. قول القلب و هو الاعتقاد. قول قلب چی است؟ اعتقاد است. و قول اللسان دیگه قول زبان است
و هو التکلم بکلمة الاسلام و هو سخن گفتن به کلمه اسلام است. پس قول قلب اعتقاد داخلی هست و قول زبان چی هست؟ سخن گفتن است به کلمه اسلام که لا اله الا الله محمد رسول الله است. والعمل قسمان، عمل هم دو قسم است. عمل القلب و هو نیته و اخلاصه، عمل قلب است که عبارت از نیت قلبی است و اخلاص قلبی است. و قسم دومش عمل جوارح هست که اعمال دیگه اعضای بدن هست. پس قول هم دو قسم شد، عمل هم دو قسم شد. خب اعمال قلبی یا عبادات قلبی بسیار زیاد است که در اینجا ما و شما تقریبا 14-15 تا از او بیان میشه که خدمتون رو بیان میکنم. اول از جمله اعمال قلبی یا عبادات قلبی توحید در قصد و نیت است. توحید در قصد و نیت است. و هو کونک ما تقصد الا الله، و هو کونک ما تقصد الا الله. میگه قصد و نیت قلبی چی هست؟ این میگه همی است که تو قصد نداشته باشی بغیر از الله سبحانه و تعالی. یعنی معنیش است که در نیت تو بغیر از الله سبحانه و تعالی چیز دیگه نباشه. در نیتت رضایت الله، در نیتت چی باشه؟ که ما الله از پیش ما راضی باشه و در نیتتی باشه که الله سبحانه و تعالی را ما به یگانگیش عبادت بکنم. پس مطلب اول ما و شما گفتیم که توحید در قصد و نیت هست. و هو کونک ما تقصد الا الله، میگه ای به این معنا هست که شما قصد نداشته باشین، در نیت نداشته باشین بغیر از رضایت الله سبحانه و تعالی است. الله سبحانه و تعالی را انسان در قصد و نیت خود، یعنی هر کاری که میکنیم نیت ما، قصد ما، در قلب ما رضایت الله باشه. پس اینه توحید در قصد و نیت میگن. الله متعال میگه که دلیل ازی در قرآن چی هست؟ الله متعال میگه ولیس علیکم جناح فیما اخطأتم، میگه بالای شما گناه نیست در آنچه که خطا کردین، اخطأتم به، ولکن ما تعمدت قلوبکم، لکن بالای شما گناه هست وقتی که قلبهای شما او کار قصدن انجام میده. پس وقتی که قلب انسان، الله متعال از قلب انسان باخبر است و میفهمه که ما در قلب خود یک عبادت، یک عمل به چه نیت میکنیم، هدف ما چی است داخلی. امام بخاری رحمه الله روایت میکنه عن عمر بن الخطاب قال سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگم از رسول الله صلی الله علیه و سلم شنیدم یقول که میگفت انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال انسان به نیت انسان تعلق میگیره. و انما لکل امرئ ما نوی، در هر شخص پاداش داده میشه اون چیزی که اون نیت کرده مطابق نیت قلبی در روز آخرت. الله سبحانه و تعالی نیت ها را، اعمال ما و شما را به اساس نیت ما و شما محاسبه میکنه. در دنیا حکم عمومی که است به ظاهر است. حتی رسول الله صلی الله علیه و سلم به ظاهر حکم میکرد در دنیا، به خاطر از اینکه انسان علم غیب نداره، بنابراین هر چیز به ظاهر میاد. اگر یک کسی کلمه خوان و کلمه شهادت خوان، ما میگیم همین شخص
مسلمان هست. اگر نواقض ایمان کرد برش میگه که این در ناقض ایمان داخل شده، این از دایره ایمان خارج شده. حکم در دنیا به اساس ظاهر است، اما حکم در آخرت که است، چون اونجا قاضی الله سبحانه و تعالی هست و هر عمل انسان قبول میشه یا نمیشه به اساس نیت قلبیش است. یک کس را شاید موضوع بسیار انسان خوب بدانیم، لکن نیت از او درست نباشه، الله متعال درباره تمام اما اعمال از او بر از او هیچ چیز ثواب نده. این حال رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که انما الاعمال بالنیات و انما لكل امرئ ما نوى. و در حدیث دیگه مثلا رسول الله صلی الله علیه و سلم پرسان میشه عن ابی موسی، این هم حدیث صحیح البخاری هست. عن ابی موسی قال، ابی موسی اشعری رضی الله عنه میگه که جاء رجل الى النبی صلی الله علیه و سلم، یک شخص آمد پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم فقال یا رسول الله، وفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما القتال في سبيل الله؟ قتال یا جهاد في سبيل الله چی هست؟ فإن أحدنا يقاتل غضبا. یک کسی ما از صحابه، ببینین از صحابه میگه یک صحابی هست قتال میکنه غضبا، به خاطر غضب خود، و یقاتل حمیتا، یک کس دیگه قتال میکنه به خاطر تعصب خود. فرفع الیه رأسه قال، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم سر خود به طرفش بلند کرد و گفت و ما رفع الیه رأسه الا انه کان قائما، و سر خود میگه بالا نمیکرد مگر وقتی که استادمی بود. فقال من قاتل، اصل گپ اینجا هست که وقتی سوال میکنه که یک شخص قتال میکنه، جنگ میکنه، جهاد میکنه، یا به خاطر تعصبات میجنگه یا به خاطر غضب شده میجنگه، حال کدام از این فی سبیل الله هست؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که من قاتل لتكون کلمت الله هی العلیا، کسی که قتال بکنه و جهاد بکنه تا کلمه الله که لا اله الا الله است ای عالی باشه، فهو فی سبیل الله عز وجل. این میگه اینی جهاد فی سبیل الله است که در نیت تو، در قصد تو، در قلب تو ای باشه که من جهاد میکنم به خاطر ازی که بیرق لا اله الا الله بلند باشه و حکم مطابق لا اله الا الله باشه، مطابق شریعت الله، در زمین الله نظام الله تطبیق شد. ببینین جهاد بکنی و نیت قلبی توی هست که ما به خاطر ازی که نظام الله در زمین الله مستحکم باشه، عزت به دین الله باشه و دیگه بیرقا پایان باشه و دیگه کلگی تسلیم به حکم الله باشه، لتکون کلمت الله هی العلیا. اما اگر یک کسی مثلا حال در عصر ما و شما یک کسی هست میگه من به خاطر وطن خود می جنگم. چرا؟ من به خاطر وطن خود جنگ میکنم. پس اینجا به خاطر وطنیت، به خاطر قومیت، به خاطر تعصب داخل میشه. به خاطر یک منطقی خاص من می جنگم. نه، انسان مسلمان به خاطر تطبیق شریعت الله در زمین الله باید جهاد بکنه. این جهاد واقعی هست فی سبیل الله، نیت تمی قسم باشه. اما اگر یک کس میخیزه به خاطر منطقی خاص خود
ما در فلانی منطقه پیدا شدیم، همین منطقه را ما میخوایم که در اینجا جنگ بکنم، در اینجا جهاد بکنم، بیره آزاد بکنم. و چطور؟ اما دیگه منطقه ما سر و کار ندارم. این حال نه، به خاطر بلندی کلام الله، کلمت الله هی العلیا، در کل مناطق، در کل زمین الله، از همین خاطر جهاد تا روز قیامت است. و انسان منحصر به یک این نیست که مثلا این نقشه هایی که مثلا حال ساخته شده، این نقشه ها نقشه انگلیس و نقشه روس، اتحاد شوروی و انگلیس و اینیا، فرانسه و اینا شیشتن جهان اسلام تقسیم کردن. این افغان هاست مربوط افغانستان، این تاجیکستان مربوط تاجیکا، این قرقیزستان مربوط قرقیز ها، پشتونستان مربوط پشتون ها، هندوستان مربوط هندوا. این تقسیم بندی انگلیس است و تقسیم بندی روس است. در کشورهای دیگه که است، مثلا فلسطین، اینجا بین شام مثل سوریه و فلسطین، بیروت، این اردن و لبنان و یا تقسیمات کردن، مصر اینجا شما ببینید بسیاری وقتا در اون منطقه میگه سایس بیکو 2 نفر بودن، سایس یکی بود، بیکو دیگه بود. این 2 نفر، یکیش انگلیس بود یکیش فرانسوی، خیستن این نقشه را تقسیم کردن و حال این نقشه ها مطابق اونمون برنامه سایس بیکو هست. و در اینجا مثلا دیورند، خط دیورند میگه. دیورند که است؟ یک انگلیس است. او طرف مثلا که اینجا مربوط تاجیکا باشه، مربوط قرقیز باشه، مربوط ازی باشه، و این مسلمان در این منطقه رفته نمیتونه مگر با پاسپورت با ویزا. این تقسیم بندی ها تقسیم روس و انگلیس و فرانسوی ها هست. مسلمانی که به این تقسیم بندی ها مطابق ازی کار میکنه، این مسلمان مشکل اعتقادی پیدا میکنه. اما برای یک مسلمان واقعی و چی هست که ما امت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم هستیم. نظامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آورد، بعد از او اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که نظام آوردن، مرکز خلافت مسلمان ها در زمان عمر رضی الله تعالی عنه، در زمان ابوبکر رضی الله تعالی عنه، در زمان عثمان رضی الله تعالی عنه، این قسم مثلا مدینه منوره است. از مدینه منوره یک مسلمان که هست رهبرش اینجاست. دیگر جایا که از کلش مربوط میشد به ولایت های که مربوط میشد به خلافت ابوبکر صدیق یا خلافت خلفای راشدین. و مطابق از او مسلمان ها از یک سرزمین به سرزمین دیگه میرفت و این کلش وطن مسلمان ها هست به اساس نقشه رسول الله صلی الله علیه و سلم. این حال باید تمام این منطقه که به نام دار اسلامیات میشد، یعنی سرزمین مسلمان ها، اینجا کل مسلمان ها انما المؤمنون اخوة، مؤمنین برادر یکی دیگه هستند. این حال کسی که میایه و مخالف ازی عقیده می داشته باشه، بازی مشکل اعتقادی پیدا میکنه. من قاتل لتكون کلمت الله هی العلیا. این عبادت چی است؟ عبادت قلبی هست که ما و شما باید قلب ما همین قسم باید باشه. علمای اسلام چی میگن؟ مثلا امام احمد در روایت پسرش فرمودن من در هر عملم از نماز، روزه، صدقه و غیره نیکی ها میخواهم که نیت قبل از فعل باشه. امام احمد رحمه الله میگه که من در هر عبادتی که میکنم اول نیت خدا جور میکنم و قبل از اینکه من عمل بکنم نیت ما باید جور باشه.
یحیی ابن ابی کثیر میگه که نیت را بیاموزید، زیرا نیت از عمل بهتر و برتر است. نیت مهم است. اول باید عبادت قلبی تو که نیت است، اول نیت تجور کنی. چند نفر میخواستن استاد بدن چی گپ است، فلانی مسلمان فوت کرده، در بین از یک عالم است، به جنازه فلانی نریم. یا عالم نشست، وقتی که نشست پس خیست بفرمایین حرکت بکنیم. چرا شما خود استاد بدین شیشتین باز پس خیستین؟ گفت ما به خاطر از اینکه شیشتم نیت خود جور کردم که مدمی جنازه امی شخص چرا برم؟ به خاطر که برادرش رفیقم است، به خاطر پدرش رفیق و دوستم است، به خاطر که کاکایش را نشناسم، به خاطر که از خودگیم است، به خاطر که همسایه‌ام است، به خاطر فلانی خفه نشم. این وساوس شیطانی است که در قلب ما داخل میشد. من خیستم پس ششتم و فکر کردم که نخیر، من در جنازه از شخص به خاطر از این میرم که یکی از حقوق مسلمان ها که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته که مسلمان چند حق داره، یک حقشی است که وقتی فوت میکنه جنازهش بیر اشتراک کنیم، جنازهش بخوانیم. پس من به خاطر از این میرم که حق برادر مسلمان ما ادا کنم. این که باز برادرش یا پدرش یا کاکایش اونا خوشحال میشن یا خوشحال نمیشن او اعتبار نداره، اما اصل باید من به نیت خود جور کردم که پیش الله اجر بگیرم. سفیان ثوری رحمه الله میگه که هیچ چیز را بیشتر از نیتم معالجه نکردم. هیچ چیز را بیشتر از نیتم معالجه نکردم، زیرا نیت روزی بر من بر میگرده. میگه من تمام کارهایی که میکردم، تمام کارها زیاد که علاج کردم، علاج زیاد کردم. چی را علاج کردم؟ زیاد که جور کردم، سرش کار کردم تداوی شود. نیتم بود که من همیشه درباره هر چیز فکر میکنم که اینجا باید من به خاطر رضایت الله کار بکنم. شما مثلا در یک نفر فقیر یک لباس میخرید، یک کسی میگه بر شما میگه که او فقیره که شما برش لباس خریدین، او گفت که والا این لباس از این خوبش نبود و خوش من آمد، حالا اصحاب شما خراب میشه. نه، اصحاب خراب نشه. خب میگن که ما او لباس بر از این فقیر به خاطر رضایت الله سبحانه و تعالی خریده بودم. حالی که این فقیر، این مسکین خفه هست یا خوشش نامد رنگش یا فلانش، اینقدر واسه من میرسید من به خاطر الله کردم. من که فقیر کار ندارم که حاله ما باز بخیزم بگویم که دیگه باز به او فقیر من صدقه نمیتونم چرا اوی گپا گفت یا چطور گفت. سفیان ثوری سکرین تابعی هست، چی میگه؟ میگه هیچ چیزی را بیشتر از نیتم معالجه نکردم. چرا؟ میگه به خاطر از اینکه نیت روزی بر من بر میگردد. در روز قیامت کل محاسبه به حساب چی هست؟ به حساب نیت است. از این خاطر در یک حدیث میگه که مثلا در روز قیامت یک عالم میارن، بسیار عالم بزرگ است، بسیار دعوت کرده و زیاد شاگردا داره و زیاد درس داره. الله از پیشش پرسان میکنه که تو چی کردی؟ یا الله ما علم آموختم، ما اینقدر دعوت کردم، این کار کردم. الله متعال میگه که ایره ببرین به طرف دوزخ. عالم دعوتگره، بله الله عفو بکنه. چرا؟ میگه ای خو به خاطر ازی دعوت میکرد و به خاطر ازی علم آموخت که مردم چی کنن؟ به خاطر ازی ایره آموخت که مردم ایره عالم بگوین، ایره خوب داعی بگوین، خوب عالم بگوین، خوب احترام بکنن. شهید میرن. چرا؟ یا الله ما در راه تو جهاد کردم و به شهادت رسیدم. الله متعال میگه ببرینش به طرف دوزخ. حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم. چرا؟ میگه به خاطر از اینکه شما، چون الله عالم غیب است، از قلبش که در نیت تویی بود که مرا مردم شجاع بگه. اون مردم گفتن بره، اون مردم تو را شجاع گفتن.
مطرف ابن عبدالله میفرماید اصلاح قلب با اصلاح عمل می شود و اصلاح عمل با اصلاح نیت می شود. میخوای که قلبت اصلاح شود؟ میخوای که قلبت اصلاح شود؟ عملت اصلاح بکن. اصلاح عمل با چی میشه؟ با اصلاح نیت میشه. میخوای که عملت اصلاح شود، نیت جور بکن. نیت که جور کردی، عملت جور میشه. اعمالت که جور شد، قلبت هم جور میشه. پس به این شکل ابن مبارک رحمه الله می فرماید شاید یک چیز کوچک را نیت بسیار بزرگ بسازد. چه خوب گپ است. یک کار بسیار کوچک است، او را نیت تو بسیار بزرگ می سازد. و شاید هم یک چیزی بسیار بزرگ را نیت کوچک بسازد. یک نفر یک کاری بسیار خرد میکنه، لکن نیت خوب داره، در نیتش رضایت الله سبحانه و تعالی هست. به این خاطر اینمی شخصی که نیت خوب داره، نیتش 100% به خاطر رضایت الله هست، عملش بسیار عمل کوچک است، لکن پیش الله سبحانه و تعالی بسیار ارزش داده میشه. اما برعکس یک نفر یک کاری بسیار بزرگ میکنه، کاری بسیار بزرگ میکنه، لکن مشکلش در چی است؟ مشکلش در این است که این شخص نیتش خراب است. نیتش خراب است، اما تمام کار بزرگ از ایره نیتش چی ساخته؟ بسیار کوچک و بی ارزش ساخته. از این خاطر حتی بسیاری وقتا ما عادتا میتونیم با نیت خود به عبادت مبدل بکنیم. ما و شما بسیاری وقتا بسیاری کارها را به حساب عادت میکنیم. این حال وقت ما و شما یک کار را به حساب عادت میکنیم، اگر امی کار را که ما به خاطر عادت میکنیم دمیجه اگر ما نیت خود جور بکنیم، امی عادت ما به عبادت مبدل میشه. چه قسم؟ مثلا ما شما عادتا غذا میخوریم، عادتا غذا میخوریم، این عادت است. اما اینمی عادت چه وقت به عبادت مبدل میشه؟ این وقت امی عادت به عبادت مبدل میشه که انسان نیت خود جور میکنه و در نیتش این میباشه که من غذا میخورم تا که تقویت شوم، تا که عبادت بکنم. ورزش میکنه یک کسی، در نیت خود جور میکنه که من ورزش میکنم به خاطر از اینکه قوی شوم، یک وقتی بر جهاد فی سبیل الله برم. اسب یک نفر نگاه میکنه، حالا ما یه اسب نگاه کردیم به خاطر جهاد. این حاله هر نیت خود انسان، لباس میپوشه، من لباس میپوشم به خاطر که عورت من ستر شود و حکم الله تطبیق شود. پس حتی مسائل عادی که روزمره ما و شما میکنیم توسط نیتی به چی تبدیل میشه؟ به عبادت مبدل میشه. و با اساس اینمی اصلاح نیت باز عبادت انسان قبول میشه. میخواین که عبادتتان قبول شود، ولی نیت جور کنین. هیچ وقت، بسیاری وقت هست ما دیدیم یک نفر خوب دعوت میکنه، خوب جوان دعوتگر است، ولی این جوان دعوتگر سرش یک دو امتحان که آمد، یک امتحان آمد، دو امتحان آمد، یک دو نفر دشنامش داد، یک گپ بعد برش گفت، دیگه دیلا میکنه دعوت نه، ولی ما در دعوت توهین کردن، تحقیر کردن، ما دیگه بعد از این دیگه دعوت نمیکنم، الا کردن فلانی نفرمد. در حالی که اگر نیتت به خاطر رضایت الله باشه، پیش خود فکر میکنی که خب فلانی نفر مرا به خاطر بیان توحید توهین کرد یا دشنام داد یا چیز گفت. رسول الله صلی الله علیه و سلم به خاطر دعوت توحید دندانایش نشکستاندن، سرش سوراخ نکردن، خون جاری نشد از سرش و رویش،
و در طائف به خاطر دعوت توحید سنگباران نشد که حتی سرش و تخته پشتش سنگ می‌آمد و زید بن حارثه از پشت سرش دفاع میکرد و او صحابی مبارک زید بن حارثه رضی الله عنه خون و خون آلود بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم بسته یک قریه شما را سنگباران بکنند. ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم در مقابل دعوت هیچ وقت یک لحظه هم. بعضی کسا هست که نیتشان خراب است، خوب دعوت شروع میکنن. فکرتان باشه دوستان، من اکثر بسیاری وقتا برای دعوتگرها همین قسم یک جوانه که در دعوت میبرشان نصیحت میکنم. وقتی انسان دعوت شروع کرد اول اخلاص میداشته باشه. وقتی که شما دعوت شروع کردین برای دین، یک کمکی که پیش رفتین مردم میفهمه فلان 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 والا فلان نفر دعوتگر اسلام است. بسیار شهرت پیدا میکنه. وقتی که شهرت پیدا شد امتحانات شروع میشه. وقتی که امتحانات شروع شد از یک طرف امتیازات دنیایی هست، از یک طرف دیگه سختی ها هست. چون تواقیت که است از یک طرف برات باغ‌ها را قصر، خانه، موتر، پیسه همه چیز برات میتن و از اون طرف دیگه زندان، بندی کردن، لط کردن، کشتن، کلی کارا، بدنام کردن سر این حال بسیاری کسا را اول سعی کنی بسیار دعوتگر خوب است. وقتی که کم پیش رفت که شهرت پیدا کرد نفس سرش غلبه میکنه. دعوت، شهرت، بعد از او چی هست؟ امتحانات است. حالا که می امتحان آمد دو سرک است. یک سرکش خطرناک است، سختی ها داره. سرک دیگهش که است امتیازات است، موتر است، پول است، شهرت است، مال است. این حال اینجا بسیاری دعوتگرها که هستن در این چی میشن؟ سقوط میکنن، نیتش خراب میشه و پیش خود به خاطر مصلحت، حتی مجاهد باشه، دعوتگر باشه، مبلغ باشه، استاد باشه، هر مسلمانی که باشه، به خاطر مصلحت شخصی و نفسی خود منهج توحید و حق رها میکنه، به طرفای دیگه میره. و حال عصر فتنه ها هست. عصر فتنه ها 5 سال پیش بعضی اشخاص میدیدیم، 5 سال پیش باور بکنین، 10 سال پیش، 20 سال پیش اخو چی میکنین؟ 5 سال پیش، 10 سال پیش، 15 سال پیش، 20 سال پیش، هر کدامش من مثال دارم لکن ضرور نیست نامشان براتون بگویم که فلان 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 بنام. 20 سال پیش یک کسی بود که من میگفتم که کاش که خوشبخترین روز زندگی من است که مکت فلانی شخص در مجلسش بشینم و ایره ببینم. اقدر این شخص در مقام معنوی جهانی پیش کل مردم شهرت داشت. اما امروز میگم که یا الله الحمدلله که من دوست ازی و علاقمند ازی و اشت ازی نیستم. الله مرا نجات بده از این راهی که روان. 10 سال پیش این گفت کسایی داشتیم که در مقام عالی که میگفتیم سبحان الله ازی که در مسلمان مؤمن موحد متقی هیچ نیست، یا الله این ملائکه را سیکن. ولی امروز میبینیم که از کده خطرناکتر به اندازه الله حفظ بکنه. نعوذ بالله. اللهم اینی اسألک حسن الخاتمه و اعوذ بک من سوء الخاتمه. حالا که ببینیم به اندازه حقیر شده که هیچ درجه نداره، بیخی دیگه انسان نمیتونه. پس از این خاطر انسان مسلمان از اول تا وسط تا آخر سر نیت خود کار کنه که من رضایت الله هست، من کارم به خاطر رضایت الله میکنم. هر کسی که هر چیز میگه دو الله مرا هم محاسبه میکنه و او را هم محاسبه میکنه. پس نیت دوستای عزیز بسیار مهم است و امی که
سفیان ثوری رحمه الله چقدر گپ زیبا گفته که من هیچ چیز بیشتر از نیت خود معالجه نکردم. یعنی زیاد من کار کردم سر چی؟ سر نیت خود که من نیت خود جور بکنم. دومین مطلب در عبادات قلبی توحید در اخلاص است.